یه ایستگاهی نزدیک یکی از مهمترین تمپلاشون. سقف و اینا رو کلا جوری طراحی کردن که تمپلاشون رو نمایندگی میکنه. خیلی خوشگل بود، گفتم بگیرم ببینیم. قرمز چوبی خوشگل، متریالش هم عالی. واتفو تمپل یکی از زیباترین تمپل های بانکوکه. حالا ما از در ورودیش وارد میشیم و ویدیوها رو میگیریم، ولی اون چیزی که مهمه اینه که اینجا در ورودیش نیست. اون گیشه هست ولی خوشگله. تمپل های خوشگل اینجاست. اون تو چه خبره؟ ولی فعلا اون چیزی که معلومه اینه که من فقط سواله واسم چجوری میشه چیز کرد داخلش، کدوم سم میشه رفت؟ نه بگو 3 تا 5 بسته میشه تا اونجایی که یادمه. شاید حالا من متوجه نشدم. فعلا داریم لوکینگ راوند میکنیم اطرافشو، چون که اینطور معلومه دسترسی نداریم. کدوم بازار؟ یه عکس بگیر، یه عکس ازش بگیر. آها نه ما سافاری نمیخوایم بریم. فکر کنم این ترانسشو پیدا کردیم دیگه در ورودیشا. بریم بلیط بگیریم یه عالمه خوش بگذرونیم همراه شما. خب ما موفق شدیم بالاخره وارد واتفو بشیم. یه گردش 360 درجه ای از ورودیش بکنم. این شکلی میشه که هست. خیلی خوشگله، خیلی دوست داشتنی به نظر میرسه. حالا بریم جلوتر ببینیم چی گیرمون میاد دیگه. اینجا اسمش واتپوه، یه مجموعه از معابد تایلند. میگن که اسم رسمیش فراچتو فون ویمون منخالارامه. خیلی پیچیده است، همون ترجیح میدیم مخففش استفاده بکنیم که اسمش واتفوه. خوشگله، خیلی خوشگله. مال بوداییسم، فرقه ترووادادا. مؤسسش پادشاه راما اوله، تو قرن 16 ساخته شده. بعد عرضم به خدمتتون میگن که این معبد در فهرست 6 معبد اول توی تایلند، جزء معابد درجه 1 تایلند محسوب میشه. یه معبد قدیمی بوده که الان در واقع روی اون معبد قدیمی بازسازی شده. عرضم به خدمتتون که بعد توسط راما سوم اینجا گسترش پیدا کرده ساخت و سازش
این معبد اولین مرکز آموزش عمومی در تایلند بوده. میگه که کتیبگی هایی که توی این معبد بوده برای دستورالعمل های عمومی استفاده می شده. این یه جورایی به صورت آموزش عمومی. حالا من چیزی نمیگم تا ما اینجا رو رد بکنیم چون خیلی سر صداه. میذارم از تلفظات تایلندی لذت ببریم فعلا. ไม่ค่อยมีใครล่ามันอันตรายแต่งูสิงมันไม่มีพิษเลยนะคือพูดง่ายๆคือไปเจอเนี่ยโอ้ผมคนมันดูออกนี่มันก็เก่งนะจ๊ะมันเลื้อยเร็วๆเนี่ยขนาดมันขดนอนอยู่เนี่ยผมยังดูไม่ออกนะมันงูอะไรวะแต่คนเก่งเนี่ยมันเลื้อยเร็วๆเนี่ยมองเร็วเลย خب اینجا تقریبا اینطور که من متوجه شدم 80,000 متر مربع. این معبد شامل یه حرم مرکزیه، یه سری تالار داره. یکی از معابد بزرگش همین. البته این مجسمه ها رو ببینیم که خیلی جذابه. قشنگ معلومه رو سنگ کار شده. جنسش که خیلی عجیب غریبه. آدمای مسلط اون دوره جنسش هم از سنگه دیگه. یکی از درهای ورودیشه. خوشگل. رنگ خیلی انگار نقش ویژه داره دیگه اینجا. و یه سری نوشته که یه سری مجسمه های بزرگ چینی داره. بریم ببینیم داخل این معبد بزرگ چه خبره. تا که معلومه یه مجسمه خیلی بزرگ بودایی داخلشه. اوچ اسکی با کفش نمید رفت داخل. یه عده دارن عبادت میکنن. کفشمون رو در بیاریم بریم تو. اینجا هم مثل مسجده خودمون باید کفش رو در بیارم. فکر کنم باید سکوت رو رعایت بکنیم چون بچه ها دارن اینجا عبادت میکنن. بودای بزرگشون. فعلا من برم یه سری عکس بگیرم تا بعد. گرند پالاس تایلند مجموعه‌ای از ساختمان‌ها در قلب بانکوک تایلند است. سال 1782 محل سکونت رسمی پادشاهان سیام و بعداً تایلند بوده است. این کاخ از سال 1782 محل سکونت رسمی پادشاهان سیام بوده است.
پادشاه، دربار و دولت سلطنتی وی تا سال 1925 در این کاخ‌ها مستقر بودند. کاخ بزرگ هنوز هم برای وقایع رسمی استفاده می‌شد. هر سال چندین مراسم سلطنتی و ایالتی در میان دیوارهای کاخ برگزار می‌شود. این کاخ یکی از محبوب ترین جاذبه های گردشگری تایلند است. ساخت کاخ در تاریخ 6 می 1782 به دستور پادشاه راما اول، بنیانگذار سلسله چاکری، هنگامی که پایتخت را از تونبوری به بانکوک منتقل کرد آغاز شد. در طول سلطنت‌های پی در پی بسیاری از ساختمان‌ها و بناهای جدید به ویژه در زمان سلطنت پادشاه راما پنجم اضافه شد. تا سال 1925 پادشاه، خانواده سلطنتی و دولت دیگر به طور دائم در کاخ مستقر نشدند و به اقامتگاه‌های دیگر نقل مکان کردند. پس از الغای سلطنت مطلق در سال 1932 همه دستگاه‌های دولتی کاملا از کاخ بیرون رفتند. از نظر شکل، مجموعه کاخ تقریبا مستطیل شکل است و مساحتی ترکیبی برابر با 400,000 متر مربع دارد که با 4 دیوار احاطه شده است. این مقر در کنار رودخانه چاو فرایا در قلب جزیره رادنانوسین امروز در منطقه فراناخون واقع شده است. کاخ بزرگ با جاده سانام لوانگ
و نافرالان به شمال، جاده مهاراج به غرب، جاده سانامچای از شرق و جاده ونگ از جنوب هم مرز است. کاخ بزرگ به جای اینکه یک ساختار واحد باشد، از ساختمان‌های بیشماری که در اطراف باغ‌ها و حیاط‌ها قرار گرفته‌اند، نامتقارن و سبک‌های التقاطی آن به دلیل توسعه ارگانیک آن است که توسط پادشاهان پیاپی در طول 200 سال از تاریخ پادشاهان اضافه و بازسازی شده است. این بخش به 4 قسمت تقسیم می شود: معبد زمرد، ساختمان بیرونی با بسیاری از ساختمان‌های عمومی، ساختمان میانه از جمله ساختمان‌های فرام مهاموتین، ساختمان فرام ماهاپراساد و ساختمان‌های چاری ماهاپراساد. کاخ بزرگ در حال حاضر تا حدودی به عنوان موزه برای عموم آزاد است، اما همچنان یک کاخ کاری است که چندین دفتر سلطنتی هنوز در داخل آن واقع شده اند. پادشاه راما اول با تصرف تاج از شاه تاکسین تومبوری قصد ساخت پایتختی برای سلسله جدید خود را داشت. وی صندلی قدرت را از شهر تومبوری در ضلع غربی رودخانه چاوفرایا به سمت شرق در بانکوک منتقل کرد. هنگامی که کانال‌هایی در امتداد شرق حفر شد، پایتخت جدید به یک جزیره مصنوعی تبدیل شد. به این جزیره نام راتاناکوسین داده شد. محل زندگی قبلی سلطنتی کاخ درم بود که در سال 1768 برای پادشاه تاکسین ساخته شد.
کاخ جدید بر روی یک قطعه مستطیلی شکل در ضلع غربی جزیره بین واتفو به جنوب، واتماهاتات در شمال و با رودخانه چاپرایا در غرب ساخته شده است. این مکان قبلا توسط یک جامعه چینی که پادشاه راما اول دستور داده بود در منطقه جنوبی خارج از دیوارهای شهر قرار داشت. این منطقه در حال حاضر چایناتاون بانکوک است. کاخ ابتدا کاملا از چوب ساخته شده بود. در 10 ژوئن 1782 شاه به طور تشریفاتی از رودخانه تنبوری عبور کرد تا اقامت دائم در کاخ جدید بگیرد. سه روز بعد در تاریخ 13 ژوئن پادشاه یک مراسم تاجگذاری مختصر برگزار کرد. بدین ترتیب به اولین سلطنت پادشاهی رانتانوسین جدید تبدیل شد. در طی چند سال آینده شاه شروع به جایگزینی سازه‌های چوبی با سنگ‌تراشی ساخت دیوارها، قلعه‌ها، دروازه‌ها، تالارهای تاج و تخت خواب کرد. برای یافتن موارد بیشتر بر این سازه‌ها، پادشاه راما اول به مردان خود دستور داد که از بالادست به پایتخت قدیمی آیوتایا بروند که در سال 1767 در جریان جنگ بین برمه و سیام ویران شد.
آنها مواد و آجرهای زیادی را پیدا کردند در حالی که هیچ یک از معابد را حذف نکردند. پس از اتمام نهایی سالن‌های تشریفات کاخ، شاه یک مراسم کامل تاجگذاری سنتی در سال 1785 برگزار کرد. در زمان سلطنت پادشاه رام دوم، منطقه کاخ بزرگ به سمت جنوب و تا دیوارهای واتفو گسترش یافت. پیش از این منطقه محل دفاتر مقامات مختلف کاخ بود. این گسترش مساحت کاخ را از 218,000 متر به 674,000 متر مربع افزایش داد. دیوارها، قلعه‌ها و دروازه‌های جدیدی برای قرار گرفتن در مجتمع در حال توسعه ساخته شده اند. از زمان این گسترش، کاخ در داخل دیوارهای خود با ساخت و سازهای جدید باقی مانده است و تغییراتی فقط در داخل آن ایجاد می شود. مطابق سنت این کاخ در ابتدا به عنوان کاخ سلطنتی مشابه کاخ قدیمی آیوتایا یاد میشد. با این حال در زمان سلطنت شاه راما چهارم برای اولین بار گرند پلس نامیده میشد. کاخ بزرگ در شمال غربی کاخ واقع شده است. معبد خدای زمرد در سمت چپ قرار دارد و بسیاری از ساختمان‌های عمومی در سمت راست قرار دارند. ساختمان‌های مهم دیگر دربار شامل سالا ساهاتای سامخوم است که برای پذیرایی و جلسات مهم استفاده می‌شود. سالا لوک خوننا یک ساختمان اداری است که بخش‌های مختلف خانه سلطنتی را در خود جای داده است. دفتر اصلی مؤسسه رویال تایلند نیز در گذشته در اینجا قرار داشت. دروازه فیمانچایسری مستقیما به تالار تاج و تخت چاکری ماهاپرس باز می شود و پورتال اصلی از ساختمان بیرونی به ساختمان میانی است.
معبد زمرد یک کلیسای سلطنتی است که در میان دیوارهای کاخ واقع شده است. درست نیست از آن به عنوان معبد بودایی یاد شود. در واقع یک دعاخانه است. این قسمت ویژگی‌های یک معبد را به جز محل‌های زندگی برای راهبان دارد. این معبد مطابق باستان ساخته شده است و قدمت آن به وات مهاتات، یک کلیسای سلطنتی در زیر کاخ سلطنتی در سوخوتای و وات در آیوتایا ساخته شده است. در داخل این دیوارها بناها و بناهایی با اهداف متنوع و سبک‌های متفاوت وجود دارد که نمایانگر تغییر معماری در دوران سلطنت‌های مختلف پادشاهانند. با این وجود بسیاری از ساختمان‌ها کاملاً به معماری کلاسیک تایلندی پایبند هستند.